یک شیخ بود از در بنی اسرائیل، بسیار شخص پرسو پاکیزه روزگار. همون شهری در زندگی میکرده است که همه مردم فاسق فاجر بی‌تمیز بی‌ادب. بعد یک روز پیش خداوند نیایش میکنه در نماز که پروردگار بین همین فاسقان دورم که لذت حلاوت عبادت حس نکرده استم قطعی بدبختم. قدرت خدا یک روز در کشتی میشینه که جای سفر دوره طوفان میخیزه در بحر، کشتی غرق میشه. همین یک تخته‌ای که اون کشتی شکسته بود، یک تخته پورا همون هم میچسبه. شمال میگیره میوره در یک جزیره میاندازش، یک جزیره 100 متر در 100 متر، همین یک خرسنگ بوده. ایسه میگه میکنه که در همین بین همون جزیره، در بین همون خرسنگ یک چشمه که آب شیرین جاریه در میون همون قدر بحر شد. در لباکش یک درخته که انار سوزیدگی های همونجا میاد خدا را شکر میگه و کپچه میکنه همونجا فقط عبادت خدا میکنه است. یک همون درخت هر روزه یک میوه میپسونده، یک انار میکنه، همون که میخورده آب شیرین استعمال میکرده، فقط عبادت خدا و یگان کار دیگه مشغول نبوده است. 500 سال خدا را عبادت میکنه. وقتی که پیران سال میشه و میبینه حس میکنه که مرگش نزدیک است، پیش خدای تعالی التجا میکنه. پروردگار رو میگه در وقتی همین سجده جان من قبض کرد، میخوام که فردا روز قیامت وقتی که مردم حشر میکنی از سجده بخیر. قریبترین حالت پوزیسیون بنده در پیش پروردگار همین سجده است. این سجده در نزدیکتر چیزی نیست. قصه کوتاه در همون وقت ملک الموت روحش قبض میکنه. در خبر آمده است امام غزالی قصه میکنه، میگه که فردا روز قیامت خدای تعالی وقتی که بنده ها را حشر میکنه میگه که آبی تو بنده خوب صالح بدی، خدمت کردی، عبادت کردی، نمک ما را پاس داشتی، به فضل من داخل جنت شو. فضلش چیست؟ گفت پروردگار چرا به فضل؟ اوخی با این فضل گناهگار را اومده است یا همین را میترویا و من غیر عبادت تی یکون کاری دیگه کردگی نیستم. همین 500 سال فقط شکر کردیم، عبادت کردیم. همین دنیا من رو تفته بدم، من میخواهم با عدل بدرم. جنجولا میبرداره حضرت خداونده میگه مایلش بگیری خیلی مناقشش کنیم، بس هر جینش اونا ترازوی اعمال است، بس هر جی عمل شد. در هم یک پله ترازو 500 ساله توات عبادتی آبیده میمونن. در این پله ترازو همه شکرانه ده چشم بینو را این 500 ساله توات عبادت همه شکر ده چشم بینو نمیشید است. میبردارش در عثمان، بعد میگه نیدا میشوه بری نکده دوزخ پرتویدش. ولی ما هیچ حساب کردگی نیستیم. ولی او زبان گویا و او قلبی مالامال محبت و دست پای گیرا که بهترین اکسکواتر جهان عملیات دست انسان کردن نمیتونه، یک انگشت انسان عطا کردن نمیتونه. ولی ما یه حساب کتاب نکردیم. او گوشای زیبا و 366 رنگ پیوندی سالی من گریه میکنم پروردگار رو عفو خدایا عفو کن. من میگه ای بنده آخه در میان همون مردم فاسق همین محبت عبادت در قلبی تو کی جو کرد؟ میگه خدایا تو میگه کشتی غرق شید، آخه صدها مریک مردن، تو آوازی را نمیتونی ای خونه آباد ترا کی نجات داد؟ پروردگار تو گفت آخه در میان یک بحر اقیانوس شور در همین 100 متر خرسنگ آب شیرین در بین بحر شور کی جوری کرد؟ پروردگار تو و ای خونه آباد گفت کدام درخت هر روز میوه میته؟ آخه این میوه ها موسمی هست، یک سیزون میبنده و بود تا سیزون دیگر هم تقاقه. هر روز او انار در او درخت کی میپزاند؟ پروردگار تو آخه همه را که من کرده باشم تو چی دعوا داری؟ وقتی گفتم به فضل بدرو دیگر گپ گردونی نکن. با خدا قسم و این تعود نعمت الله فلا تحصوه، اگر نعمت های پروردگار را شماره کنیم هیچ وقت به حسابش نمیرسیم. تا آخر هیچ وقت حساب کتاب کردن نمیتونیم. باید شکر گذاری این نعمت کنیم. آخه این پروردگاری بزرگ و مهربانه که ماشاءالله در حدیث قدسی آمده است
پیغمبر صلی الله علیه و سلم از نام الله ذوالجلال حدیث بیان میکنه که من از پروردگار شنیدم که حضرت همین خیلی فرمود. حضرت خداوند میگه انا عند ظن عبدی بی و انا معه اذا ذکرنی. این حدیث متفق علیه، حدیث قدسیه که بخاری و مسلم در صحیحین آوردیانش. میگه که همین بنده هر وقتی که در فکر من است، در گمان من، در فکر من میغلطه، من در نزد شم و نحن اقرب الیه من حبل الورید. در سوره قاف خداوند میگه ما با بنده از همین رگ گردنش نزدیکتریم. هر وقتی که ذکر من هم میکنه بنده، من میگه در حالش هستم، در مشاهدهش هستم، نگاهش دارم چیکار میکنه، گوشش کرده استم. فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. اگر همین بنده مرا در دلش ذکر کنه، در خلوت ذکر کنه، منم در خلوت یادی همین بنده را میکنم، ذکری همین بنده را میکنم. محبت یا طرفان همیشه بچه، محبت دو طرف داره، یا دست نداره. تو دست نباشه آواز نمیبروید. وقتی تو الله دوست داشتی با یقین بدون که خدا را تو دوست میداره. و این ذکرنی فی ملئ ذکرته فی ملئ خیر منهم. اگر همون بنده مرا میگه در یک مجموعه، در یک جماعت، در یک محفل مثل محفل خیر امروزه ما اگر یاد کنه، من یادی او بنده را در پیش ملائکه با قرب که از اونا خیلی بهتر و خوبتر است در میکنم. وقتی که بنده خدا را یاد میکرده است، الله ذوالجلال در میان ملائکه ها میگفته است که ای ملائکه ها دیده شما میگفته که در روی زمین آدم خلق نکه، انسان خلق نکه که خونی به ناحق میریزن، فساد پهن میکنن. این بنده ما را ببینه دنیا همه شیرینی داره، لذت داره، به خاطر من شده از تنعم دنیا رو میتوبه بوزن. در تلویزیون کینوی خوب رفته است یا فوتبال رفته است، میگه ساعتی نماز که هست ای باری همه میگذره و میاد سر در سجده میگذاره. لق گپ دنیا بسیار است، اگر که گپ زنی تمام عمر کفایه نمیکنه. اما بنده سعی میکنه که وقتی خودش به ذکر یاد من بگذرونه. دیده که این بنده چقدر قدر منزله داره در پیش من. همین خداوند یادت میکرده است، همین خیلی ذکرت میکرده است. این محفلای خیر با خدا قسم نتیجه های بزرگ دارند. بعد در دوام حضرت خداوندی گفته است و این تقرب الی عبدی بشبر تقربت الیه ذراعا. اگر همین بنده با سوی من همین یک نزدیک شود، همین یک وجه قربت بجوید، من میگه یک ذراع، یک گز با سوی اون نزدیک میشم. و این تقرب الی ذراعا تقربت الیه باعا. اگر یک ذراع، یک گز بیاید پیش، گز لوکت، من میگه یک قلاچ به بنده نزدیک میشم. و این آتانی یمشی آتیته هرولتن. اگر بنده میگه به سوی من حرکت کنه، اینمی استا رحمتی من، عطای من، بخششی من به سوی بنده شتابان میروند، دویده میروند، میگه آغوشش میگیرن. الله اکبر. این خیلی اللهی بزرگ داریم. افسوس و صد افسوس که هنوز هم به قدر نعمتاش نمیرسیم، هنوز هم شکرانش به طریقی باید شاید انجام نمیدیم. خدا رحمت کنه حضرت شیخ سعدی را.